درود به همه دوستان و همراهان همیشگی کانال یوتیوب آکادمی آرش. من آرش عطار هستم و در ادامه آموزش نرم افزار 3D Max از مبتدی تا پیشرفته تو این ویدیو قراره که بخش دوم مدل سازی کابینت و آشپزخونه رو به شما آموزش بدم. اگه بخش یک این آموزش رو ندید ابتدا اون بخش رو ببینید. لینک بخش قبلی رو در زیر همین ویدیو در قسمت دیسکریپشن میذارم. میتونید اول اون ویدیو رو ببینید اگه ندیدید و در ادامه میتونید دوباره به این ویدیو برگردید. همچنین قبل از اینکه آموزش شروع کنم اگه تا حالا عضو کانال من نشدید همین الان به زیر ویدیو دکمه مشترک شدن یا سابسکرایب رو بزنید تا ویدیوهای آینده منو از دست ندید. خب دوستان توی آموزش قبلی دیدید که ما اومدیم و به چه صورت یونیت های مختلف رو با هم مدل سازی کردیم. فقط قسمت های پاخورمون که هنوز اونا رو مدل سازی نکردیم. برای که من اینا رو بیام و ایجاد بکنم این پاخورا رو میام از یک باکس استفاده میکنم. این بار باکس رو انتخاب میکنم. استپ هم برای من فعال است. در اینجا میام و از این قسمت یک باکس ایجاد میکنم. دوستان بهتره که شما بیاین ابتدا تمام شکل‌ها رو انتخاب بکنید. خیلی راحت کلیک راست بکنید و گزینه هاید سلکشن رو بزنید تا تمام قسمت‌ها حذف بشن. الان خیلی راحت‌تر میتونید بیاین و پاخور رو با استفاده از باکس ایجاد کنید. باکس رو انتخاب میکنم. از این قسمت تا اینجا میام و یک باکس ایجاد میکنم و اینجا کلیک میکنم. خب اگر الان من در نمای پرسپکتیو نگاه کنم به کار میبینید که الان قطر زیاد هست. من میتونم قطر این رو مثلا به حدود 4 یا 5 سانتی متر تغییر بدم یا 2 سانتی متر هم برای من مناسب به این شکل. ببینید حالا میام این بخش کناری هم همین کار رو دوباره تکرار میکنم. میام و دوباره باکس رو انتخاب میکنم. از اینجا اسنپ فعال است و از اینجا به این ترتیب میام و یک باکس دیگه ایجاد میکنم. میام و حدود 2 سانتی متر بهش قطر میدم. دقت کنید به این صورت. حالا وقتی که بعدا اومدیم و اون رو کار گذاشتیم در جای اصلی خودش در اون قسمتی که آشپزخونه ما وجود داره اینا رو با هم تنظیم می‌کنیم که این پاخورا رو تنظیم می‌کنیم. پس الان کلیک راست می‌کنم. اینجا میام و گزینه آن هاید آل رو اینجا میزنم تا تمام بخشا به این صورت بتونم ببینم. حالا میام از نمای لفت نگاه میکنم. ببینید اینا رو من انتخاب کنم. حرف ال رو میذارم از نمای لفت به کار نگاه میکنم به این ترتیب و اونها رو جلو میبرم به این ترتیب. اینجا برای من مناسب هست. دوباره حرف پی رو میزنم در نمای پرسپکتیو. زد حرف تیرم بزنم تا مشخص‌تر بتونید به این صورت کار رو ببینید. در حالت دیفالت شیدینگ قرار میگیرم و به این صورت حرف تی رو میزنم از نمای تاب به کار خودم نگاه میکنم. به این دوستان این قسمت الان زیادی اومده بیرون. خیلی راحت من میتونم اینو اصلاح بکنم. میتونم اینجا اینو انتخاب بکنم بیام و کلیک راست بکنم. کانورت تو ادیت پولی رو انتخاب بکنم. ورتکس رو انتخاب بکنم و اینجا رو این ورتکس رو انتخاب کنم و خیلی راحت این قسمت رو به اینجا متصل کنم. به همین راحتی میتونید این اصلاحات رو روی کار خودتون انجام هم بدید. اینجا هم من باید باکس یا یک پلن دیگه هم ایجاد بکنم. دوباره همه کار رو باید انتخاب بکنم. میام و روی این کلیک میکنم تا از بخش ادیت پولی خارج بشم. همه یونیت ها رو انتخاب میکنم. کلیک راست میکنم. دکمه هاید سلکشن رو میزنم و خیلی راحت میام با استفاده از یک پلن بخشم ایجاد میکنم. از اینجا میام و به این صورت خیلی راحت یک پلین هم تا اینجا ایجاد میکنم. روش کلیک راست میکنم. تبدیلش میکنم به ادیت پولی. پالیگون انتخاب میکنم. اینجا کلیک میکنم و حدود 60 سانتی متر بهش اکسترود میدم. خیلی راحت 60 رو مینویسم و اینجا کلیک میکنم. به این صورت میاد و این بخش از کامنت هم برای من ایجاد میکنه. اگر من بیام و حالا کلیک راست بکنم و آین هاید آلو بزنم میگه که تمام بخشا به این ترتیب برای ما در واقع ایجاد شده. حالا دوستان میخوایم بیایم و این جزیره رو با هم مدل سازی بکنیم. من این یونیت ها رو همه رو انتخاب میکنم و از منوی گروپ رو انتخاب میکنم تا تمام یونیت ها توی یک گروپ قرار بگیرن. روش اوکی میکنم به این ترتیب. حالا میام سراغ این یونیت ها. در واقع اومده و جزیره رو از نمای روبرو، از پشت و از بغل به ما اینجا نشون داد. حالا دوستان من میام در نمای روبروی این جزیره و با استفاده از یک پلن اینجا پلن رو انتخاب میکنم. اگه درس قبل دیده باشیم ما بیشتر از لاین استفاده میکنیم. حالا برای اینکه تنوع هم بشه و شما بیشتر یاد بگیرید من میام از پلن استفاده میکنم. اینجا میام و این بخش رو از اینجا به این صورت یک پلین رو ایجاد میکنم. کلیک راست میکنم روش به این ترتیب. تبدیلش میکنم به ادیتیبل پولی. پالیگون رو انتخاب میکنم. اینجا کلیک میکنم تا انتخاب بشه این صفحه برام و
66 سانتی متر بهش اکسترود میدم به این ترتیب و اوکی میکنم. دقت کنید به این شکل. حالا دوستان ممکنه شما بگید چرا 66 سانتی متر؟ ببینید وقتی به شما پلان رو بدن اندازه تمام یونیت ها رو به شما خواهند داد که هر یونیت به چه اندازه است. به طور مثال اگه من این پلان رو توی اتوکد باز بکنم تمام اندازه‌های کابینت رو به من داده. ببین من اینجا به شما نشون بدم، اینو من باز میکنم، ببینید که خیلی راحت تمام اندازه ها رو اینجا به من داده و من خیلی راحت میتونم فقط با باز کردن پلان توی اتوکد تمام اندازه رو داشته باشم. اصلا نیاز نیست شما حتما اتوکد رو برای این کار بلد باشید، فقط کافیه اندازه ها رو نگاه کنید و از این اندازه توی کار استفاده کنید. مثلا اینجا تمام اندازه رو اومده و برای ما نوشته. خب من اینو میبندم. فقط دوستان این نکته هم توجه کنید، چون ما اومدیم اندازه پلان رو به اندازه استاندارد تغییر دادیم دیگه اصلا نیازی هم به اندازه نداشتیم، فقط اومدیم و در نمای تاپ خیلی راحت یک پلان به این صورت ایجاد کردیم و بهش اکسترود دادیم. حالا بعد از اینکه اکسترود دادیم بعد به پشت این جزیره دقت کنید دوستان که من این قسمت رو برگردم، من کلش رو انتخاب بکنم به این صورت و روی این گزینه کلیک بکنم تا فقط یونیت جزیره رو ببینید. اگر من به پشت این کار نگاه کنم، حرف جیو بزنم جیو غیر فعال بشه، ببینید که پشت کار من در واقع خالی هست. برای اینکه من پشت یونیت یا جزیره رو در واقع پر بکنم میام اینجا خیلی راحت برده رو انتخاب میکنم و اینجا کلیک میکنم. به این صورت میبینید که برای من این قسمت خالی انتخاب میشه دور تا دور و روی گزینه کپ کلیک میکنم. به این سادگی ما این قسمت هم تونستیم بیایم و پر بکنیم. به این ترتیب دوباره حرف تی رو میزنم و کار خودم رو ادامه میدم. دوباره اینو کلیک میکنم تا بخشای دیگه هم ببینم. حالا میام و حالت ایج رو انتخاب میکنم، میخوام بیام و درها رو برای این جزیره ایجاد کنم. میام و مثلا این ایج رو انتخاب میکنم، کنترل میگم این ایج هم انتخاب میکنم. به این ترتیب میام و حالت وایرفرم رو انتخاب میکنم و کانکت میگیرم. خیلی راحت 1 و 2 و 3 و 4 و 5 تا میت که در واقع برش وجود داره. پس من خیلی راحت میام اینجا و عدد 5 رو بهش میدم. به این صورت میگه که خودش به صورت اتوماتیک میاد و ایج ها روی خود کار سوار میشن. حالا من میتونم اونو انتخاب کنم اونو جابجا هم بکنم ولی نیازی نیست و دقیقا خودشون سر جای خودشون قرار گرفت. دوباره حالت شیدینگ رو انتخاب میکنم، میام و پالیگون رو انتخاب میکنم، فقط قسمت‌های جلویی انتخاب میکنم، اینجا کلیک میکنم، کنترل نگه میدم، اینجا هم به این ترتیب کلیک میکنم. این قسمت‌های دیگه انتخاب نشده. حالا میام و اینست رو انتخاب میکنم، حدود 1 سانتی متر بهش اینست میدم، اینجا کلیک میکنم به این ترتیب و اوکی میکنم. حالا میام و اکسترود رو بهش میدم، حدود چون 66 سانت اومدیم و به پلینمون اکسترود دادیم اینو من 65 میزنم تا از کارم بیرون نره. حتی منفی 65 حتما باید باشه، حواستون به این موضوع باشه و اوکی میکنم. به این صورت میبینید که به سمت پایین حرکت میکنه. حرف F رو میزنم، در نمای فرانت قرار میگیرم، کنترل و شیفت رو میگیرم به سمت بالا میبرم درا رو، فرانت و آبجکت رو انتخاب میکنم و اوکی میکنم. به این ترتیب حالا از این قسمت بیرون میام، درا رو اینجا انتخاب شده انتخاب میکنم، زیر رنگشون رو تغییر بدم تا مشخص تر باشن اینجا برای ما و میام پالیگون رو انتخاب میکنم و 1.5 سانت یا 1.6 بهش اکسترود میدم. 1.6 بهش اکسترود میدم و اینجا اوکی میکنم. به این ترتیبی که درها هم اینجا برای ما ایجاد شد. حالا دوستان حتما کنترل A بزنید همه قسمت ها انتخاب شده باشن. حرف F رو هم میزنم، دوباره در نمای روبرو میام و اینو اینجا قرار میدم. زوم میکنم تا دقیقا اینجا قرار بگیره. به این ترتیب حرف T رو میزنم، دوباره کنترل A بزنید، دوباره مطمئن بشید که تمام پالیگون های در انتخاب شدن. این اسنپ رو غیر فعال میکنم. از اینجا یه مقدار من درها رو بزرگتر میکنم، میام و اسکیل رو انتخاب میکنم، یک مقدار درها رو از اینجا میتونیم بزرگتر هم بکنیم. به این ترتیب می‌بینید که خیلی ساده تونستیم بیایم و این بخشا رو هم ایجاد بکنیم. مربوط به جزیره این قسمت هم که مربوط به پلان هست و هیچ مشکلی از این بابت وجود نداره. خب حرف تی رو دوباره بزنید، در نمای تاپ قرار بگیریم، خیلی سریع بیایم و از این ادیت پولی خارج بشیم. به این ترتیب اینجا من همشون رو انتخاب میکنم، کلیک راست میکنم و گزینه های سلکشن رو انتخاب میکنم. دکمه سلکت هم انتخاب میکنم، میام در قسمت کریت و یک پلین دیگه ایجاد میکنم.
این دفعه میخوام بخشای بالایی رو ایجاد بکنم. اسنپ رو فعال میکنم، میام به این صورت بخش بالایی رو ایجاد میکنم، یعنی صفحه‌ای که روی جزیره قرار میگیره. میام روش کلیک راست میکنم، ادیت پلی، پالیگان، روش کلیک میکنم تا انتخاب بشه. حدود 70 سانتی متر دوستان بهش اکسترود میدم، 70 سانتی متر، و اینجا اوکی میکنم. ببینید اگر دقت کنید میبینید که این صفحه ما از روی کابینت جلوتر هست. پس ما اومدیم کابینت رو 66 سانتی متر در نظر گرفتیم و صفحه رو حدود 70 سانتی متر. برای بخش پایینی هم دوستان همینطور، بخش پایینی هم باید بیایم چون بزرگتر است حدود 70 سانتی متر براش در نظر بگیریم. پس دوباره من میام و از قسمت پلین، این پلین هم برای پاخور ایجاد میکنم و کلیک راست میکنم اینجا، کانورت تو ادیتیبل پلی، پالیگان، و اینم حدود 70 سانتی متر براش در نظر میرم و اوکی میکنم. به این ترتیب دوباره کلیک راست میکنم و گزینه آن هاید آل رو میزنم تا تمام بخش‌ها به این صورت برای من ظاهر بشن. ببینید خیلی راحت ما تونستیم بیایم و این بخش رو ایجاد کنیم. من همش رو انتخاب بکنم، گزینه رو بزنم، ببینید تمام بخش‌ها رو ما اومدیم و به زیبایی ایجاد کردیم. به این ترتیب فعلا من همش رو انتخاب میکنم. از اینجا یک رنگ هم میتونیم براش که رنگ سفید باشه انتخاب کنیم، در راه هم مثلا یک رنگ دیگه رو براش انتخاب کنیم. به این ترتیب دوستان دقت کنید این صفحه‌ای که الان ما اینجا انتخاب کردیم، حرف تی رو میزنم، این صفحه و پاخوری که اومدیم ایجاد کردیم دکمه کپ رو براش نزدیم. پس من میام و مثلا اینو انتخاب میکنم، پاخور رو میام در بخش ایج، بعد میام و پشت کار رو نگاه میکنم میبینم که خالی هست، میام و اینجا کلیک میکنم، یکی از این بردرها در واقع برای من انتخاب میشه دور تا دور، و گزینه کپ رو اینجا میذارم تا برام بسته بشه. برای صفحه هم همینطور پشت صفحه میبینیم که خالی است، دوباره روی ایجش با استفاده از بردر کلیک میکنم، به جای از این خارج بشیم صفحه رو انتخاب بکنم، بردر کلیک میکنم روی لبه، ایج انتخاب میشه و گزینه کپ رو میزنم تا به این ترتیب پشت کارم برای ما اصلاح بشه. به این ترتیب حرف تی رو دوباره بزنید و میبینید که کار به درستی برای ما ایجاد شده. حالا من همش رو انتخاب میکنم و میتونم اینجا مخفی بکنم، اما هنوز ما کار داریم، بذارید مخفیش نکنم و بیایم این قسمت طبقه رو برای جزیره هم ایجاد بکنیم. در واقع دوستان این خود جزیره است، اینم بخش پایینی است که باید به جزیره اضافه بشه که وقتی که مدل سازی کردیم میبینید که به چه صورت است. من مقدار زوم میکنم، دوباره میام اینجا پلین رو انتخاب میکنم، این مقدار برمیگردم، از اینجا تا اینجا رو میتونم با پلین ایجاد بکنم، اما قبلش میام و اسنپ رو فعال میکنم، از اینجا تا اینجا یک پلین ایجاد میکنم. خب دوباره میام کلیک راست میکنم روش، تبدیلش میکنم به ادیتیبل پلی اینجا و اینجا پالیگان رو انتخاب میکنم. حالا دوستان چقدر باید بهش اکسترود بدیم؟ اگر من برگردم به پلانم توی اتوکد میبینید اینجا نوشته یک 40 سانتی متر اینجا هست و یک 28 سانتی متر که رو هم دیگه میشه 68 سانتی متر. پس من میام اینجا برای اینکه اون حالت ال رو اینجا در بیارم، این قسمتی که حالت ال داره، ببین اینجا در واقع عرض کار ما بیشتر هست. پس من میام اینجا زوم میکنم، ایج رو انتخاب میکنم، این ایج رو انتخاب میکنم، کنترل میگم این ایج هم انتخاب میکنم، بعد میام و کانکت رو میزنم و یک کانکت به این ترتیب میگیرم و اوکی میکنم، میام و میکشم اونو در اینجا قرار میدم به این ترتیب دقیقا روی این لبه. حالا این پالیگان رو من انتخاب میکنم اینجا، ببینید میام در پلان خودم تو اتوکد، این قسمت از اینجا تا اینجا حدود 68 سانتی متر هست، از این لبم تا آخر کار 40 سانتی متر. پس من میام اینجا رو اکسترود میدم حدود 68 سانتی متر تا اون حالت ال رو بتونیم در بیاریم و اوکی میکنم. حالا میام و این قسمت رو انتخاب میکنم و حدود 40 سانتی متر بهش اکسترود میدم به این ترتیب و اوکی میکنم. حالا حرف پی رو میزنم، این به این صورت اومدیم و این کار رو ما ایجاد کردیم به این ترتیب. دوباره حرف تی رو میزنم، در نمای تاب قرار میگیرم، به کار نگاه میکنم. خب حالا دوستان دقت کنید این کار میخوام بیاد اینجا قرار بگیره دیگه، اون حالت ال بودنش، این حالت بیرون زدگی اینجا هست. پس من میام و خودش رو در واقع ادیت پولی رو به صورت کامل انتخاب میکنم
و روی گزینه میرور اینجا کلیک میکنم. خیلی راحت در محور X میبینید که حالت معکوس ایجاد میشه و اوکی میکنم. در نمای تاپ به درستی قرار میگیرم و اینجا کلیک میکنم. از این گوشه بذارید مقدار زوم بکنم. از این گوشه میام اینو اینجا به این صورت قرار میدم. حرف F رو میزنم. در نمای تاپ هم نگاه میکنم. این گوشه هم تا این گوشه به این صورت جاشو تغییر میدم. به این صورت مناسب هست که دارید الان میبینید. درست. خب دوباره حرف F رو من بزنم یا حرف T رو. خب این رفته پایین، پس من باید بیام دوباره تا این لبه بالا بیارم. در نمای تاپ که هستم روی علامت Y کلیک میکنم اینجا محور Y و به این ترتیب اینو سمت بالا میبرم. الان میبینید که کاملا در نمای تاپ هم مناسب هست. حرف P رو میزنم. این که کار به درستی برای ما الان ایجاد شده. F4 رو میزنم تا اجرا هم برای من مخفی بشه. کار رو از زاویه مختلف هم میتونیم به این ترتیب نگاه کنیم. حالا دوستان من کل کار رو انتخاب میکنم و گروپ رو انتخاب میکنم و تبدیلش به یک گروپ میکنم و اوکی میکنم تا همش رو بتونم با هم دیگه انتخاب کنم و جابجا کنم. خب الان ما هم جزیره رو ایجاد کردیم و هم کابینت ها به این ترتیب. حالا دوستان من میام و در نمای تاپ قرار میگیرم. تمام کابینت ها یونیت ها رو انتخاب میکنم، هم جزیره ها و هم خود کابینت های آشپزخونه رو، و در نمای لفت به کار خودم نگاه میکنم. البته دوستان بعد اینجا یه اصلاحات انجام بدیم که در ادامه انجام خواهم. الان میام اینجا روتیت رو انتخاب میکنم، انگل هم انتخاب باشه و اینو حدود 90 درجه به این صورت میچرخونم به این ترتیب. الان برای من مناسب حرف T رو دوباره میزنم. الان میخوام بیام این کابینت ها رو اینجا قرار بدم و این جزیره هم توی این قسمت قرار بدم. جزیره رو ما دوباره باید یک چرخش رو براش ایجاد بکنیم. پس من میام یک چرخش دیگه برای جزیره به این ترتیب ایجاد میکنم. خب اینجا جای فرگازه، میبینید که روبروش هست. اینجا هم یخچال قرار داره، میبینید که به درستی اینجا قرار گرفت. حالا یونیت ها رو دوستان انتخاب میکنم با سلکت. در نمای پرسپکتیو میام از این گوشه، ببینید دوباره همش انتخاب میکنم، از این گوشه میام و اونو در این بخش قرار میدم. خب بعد بیاد بالا اینجا کلیک میکنم، اونو توی این بخش به این ترتیب قرار میدم. خب میبینید که جاش کاملا مناسب است. به این ترتیب دوباره حرف L رو میزنم. خب دوستان اینجا یک ایرادی من وجود داره برای من اینو میام و انتخاب میکنم و فعلا آن گروپ میام در بخش گروپ آن گروپش میکنم، انتخابش میکنم، ورتکس میام و این ورتکس رو انتخاب میکنم و به سمت بالا میبرم به این ترتیب تا اینا در یک راستا قرار بگیرن. به این ترتیب الان مناسب است و اینم اصلاح شد. حالا این یونیت هم انتخاب میکنم بذارید از حالت ادیت کلی خارج بشم. جزیره رو انتخاب میکنم، از این ایج تا اینجا به این صورت اینو قرار میدم. به زیبایی اومد و سر جای خودش قرار میده. خب در این قسمت هم میبینید که خالی است، ما باید بیایم گزینه کپ رو بزنیم. پس من میام اینو از حالت گروپ خارج میکنم به این ترتیب. این بخش رو انتخاب میکنم، بوردر، روی بوردر کلیک میکنم و گزینه کپ رو میزنم تا این قسمت هم برای من پر بشه. خیلی راحت. پس دوستان ما به زیبایی تونستیم کابینت رو ایجاد کنیم. میام و در نمای تاپ قرار میگیرم و دیوارها هم دوستان من سعی میکنم ایجاد بکنم. میام و در قسمت کریت این قسمت رو باز میکنم، AC Extender رو انتخاب میکنم، وال که همون دیوار ما باشه و حدود 20 یا 15 سانتی میکنم 15 سانت باشه و حدود 2 متر و 80 سانت هم برای دیوار بهش ارتفاع میدم. پس عرض دیوار 15 سانت، ارتفاعش 2 متر و 80. گزینه لفت هم انتخاب میکنم. از اینجا به این صورت این دیوار رو ایجاد میکنم، کلیک میکنم تا اینجا اونو ادامه میدم. به این ترتیب کلیک راست میکنم تا برش دیوار برای من ایجاد بشه. از اینجا هم تا اینجا دیوار رو به این صورت ایجاد میکنم، دوباره کلیک راست میکنم. این دوستان به زیبایی ما اومدیم و کابینت و دیوارها رو ایجاد کردیم. اینجا هم اگه دقت کنید دیوار و یک در کشویی هست که ما بهش فعلا نیاز نداریم. حرف پی رو میزنم، در نمای پرسپکتیو قرار میگیرم، میام اینجا هم کلیک راست میکنم، آن فریز رو میزنم، این بخشا رو انتخاب میکنم، در واقع تمام بخشاشو انتخاب بکنم، هایت سلکشن رو میزنم تا اون قسمت هم برای من مخفی بشه به این صورت.
پس این کابینتامون هستن، اینا دیوارامون هستن و این هم جزیره. حالا ما میتونیم بیایم متریال سازی بکنیم یا به درها مثلا دستگیره اضافه بکنیم. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که درها در این حالت خیلی ساده هستن. ما میتونیم به کابینت و درهامون یک طرحی هم بدیم. من برای نمونه به این درها یه طرحی رو میدم و شما میتونید همه درها رو طبق کاری که من میکنم اصلاح بکنید و طرح مد نظرتون رو انجام بدید. به عنوان مثال دوستان من میام و این قسمت و که این سه تا در هست رو انتخاب میکنم. میام در بخش مودیفای اینجا پالیگون رو انتخاب میکنم. خب سه تا صفحه روی رو به این صورت فقط صفحه روی رو انتخاب میکنم. میام یه مقدار بهش اینسرت میدم. ببینید به عنوان نمونه مقدار بهش اینسرت میدم. یه مقدار بیشتر. حالا میام و اکسترود رو انتخاب میکنم. یه مقدار اکسترود رو به سمت داخل میدم. ببینید خیلی نه، یه مقدار به این صورت به سمت داخل اکسترود میدم. دوباره اینسرت رو میزنم به این صورت. دوباره اکسترود میدم به سمت این بار جلو. ببینید این دفعه به سمت جلو اکسترود میدم به این ترتیب. حالا از این حالت ادیت پلی خارج شد. ما به این صورت اومدیم و به درهامون یه طرحی هم دادیم. اگه دقت بکنید طرحو میتونید حالا وقتی متریال بدیم خیلی راحت‌تر مشخص بشه. بذارید من یک رنگ دیگه هم انتخاب بکنم. اومدیم این طرح برای درها هم ایجاد کنیم. شما برای تمام درها میتونید این طرح‌ها رو بیاین ایجاد بکنید. حالا توی درس‌های بعد ما میایم و مثلا اون قسمت ظرفشویی، یخچال و مثلا هودم قرار میدیم و متریال ها رو به کار خودمون اضافه میکنیم. چون نمیخوام زیاد ویدیو طولانی تر بشه دیگه تا اینجا آموزش رو تموم میکنم و متریال دهی و بقیه کار رو به درس بعدی موکول میکنم. خب دوستان امیدوارم از این آموزش هم لذت برده باشید. حتما تمام این موارد رو به خوبی تمرین بکنید. فیلم ها رو دوستان جلو نزنید. تمام نکات بسیار مهم هستن و باید به صورت کامل ویدیو رو ببینید تا به خوبی یاد بگیرید. فقط یادتون باشه اگه عضو کانال من نشدید همین الان به زیر ویدیو دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید تا ویدیوهای آینده منو از دست ندید. همچنین ممنون میشم اگه دکمه لایک رو هم فشار بدید. تا ویدیو بعدی فعلا بدرود.